مسئله ششم المسئله السادسه سجود شکر، سجده شکر. ما در اینجا باز سجده شکر داریم برای کسی که به اون نعمت رسانده می شود یا از مصیبت رهایی می یابد، نجات می یابد، یا با خبری که خوشحالش میکند و شاد میگردد. در این حالت مستحب است، یعنی سنت است که برای شکر و سپاس پروردگار سجده شکر نماید و این عمل پیروی از سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم است. و در این حالت شرط نیست که رو به قبله کند یا که رو به قبله سجده نماید، ولی اگر رو به قبله نماید این بهتر، افضل، خوبتر است، اشکالی ندارد. چون پیامبر صلی الله علیه و سلم این کار انجام دادند، چون که در حدیث ابوبکر اومده است که ان نبی صلی الله علیه و سلم کان اذا اتاه امر یسره، این که رسول الله هنگامی که یگام امر بر او گفته میشد که او را خوشحال میکرد، او یسر به، یا که خوشحال میشد، خر ساجدا شکر لله تبارک و تعالی، از برای سجده سر فرود می آورد، از برای پروردگار تبارک و تعالی سجده شکر میکرد. این حدیث رو ابی داود تحت رقم 2774 و ترمذی تحت رقم 1578 و ابن ماجه و البانی در اروا در مجلد دوم صفحه 226 حسن دونستن حدیث رو. و صحابگان کرام چنین میکردند رضی الله عنهم. و حکم و طرز سجده شکر چنین است، یعنی الله اکبر گویان یک سجده می نماید و در آنجا سبحان ربی الاعلی میگوید. یکم ذکر دیگر را هم انجام بدهد، اشکال هم ندارد. این است برادران و خواهران گرامی موضوعی که ما امروز گفتیم، باب ششم در بیان سجود سهو و سجود تلاوت و سجود شکر بود. پس حکم سجده شکر مثل سجده تلاوت است و صفت کیفیتش مثل همون است، فقط در اینجا یک سجده کردن می شود، طرف قبله هم سر نیست، مثل همون سجده ای که تلاوت بود کرده می شود. بارک الله فیکم.